اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اقتربت الساعة وانشق القمر. قیامت نزدیک شد و ماه بشکافت. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ. و اگر کافران معجزه‌ای ببینند روی بگردانند و گویند این جادویی قوی است. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌّ. با آنها آیات و نشانه‌های الهی را تکذیب کردند و از هوای نفس خود پیروی کردند و هر کاری قرارگاهی دارد. وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّنَ الْأَنبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. و به راستی برای آنان به اندازه کافی خبرهایی آمده است که از گناهان و بدیها باز می دارد. حکمت بالغة فما تغنی النذر. این آیات حکمت و دانش تمام و رساست، پس برای افراد جاهل و لجوج هشدارها سودی نمی بخشد. فتول عنهم یوم یدعو الداع إلى شیء نکر. بنابراین ای پیامبر از آنها روی بگردان تا آن روزی که دعوت کننده ای مردم را به امر وحشتناکی دعوت کند. خش عن ابصارهم یخرجون من الاجداث كأنهم جراد منتشر. در حالی که چشمانشان فروهشته باشد از قبرها بیرون آیند گویی که آنها ملخ‌هایی پراکنده هستند. مهطعین الی الداع یقول الكافرون هذا یوم عسر. و به سوی دعوت کننده می شتابند، کافران می گویند این روز سختی است. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. پیش از آنها قوم نوح تکذیب کرده بودند، پس بنده ما نوح را تکذیب کردند و گفتند او دیوانه است و با او درشتی کردند و آزردند. فدعا ربه انی مغلوب فانتصر. پس او پروردگارش را خواند و عرض کرد من مغلوب شده ام، پس یاریم فرما. ففتحنا ابواب السماء بماء منهمر. آنگاه درهای آسمان را با آبی فراوان و فرو ریزنده گشودیم. وفجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر. و از زمین چشمه‌هایی جوشاندیم و جاری نمودیم، پس این دو آب آسمان و زمین برای امری که مقدر شده بود با هم درآمیختند. وحملناه على ذات الواح ودسر. و او را بر مرکبی ساخته شده از تخته و میخ سوار کردیم. تجری بأعیننا جزاء لمن كان کفر. زیر نظر و حفاظت ما روان بود، کیفری بود برای کسانی که کافر شده بودند. ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
و به راستی ما این ماجرا را به عنوان نشانه‌ای بر جای گذاشتیم، پس آیا کسی هست که پند گیرد؟ فكيف كان عذابي ونذر پس بنگرید عذاب و هشدارهای من چگونه بود. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر و یقینا ما قرآن را برای تذکر آسان نمودیم، پس آیا کسی هست که متذکر شود؟ كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر قوم عاد نیز تکذیب کردند، پس بنگرید عذاب و هشدارهای من چگونه بود. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر ما تند باد سرد وحشتناکی در روزی شوم طولانی بر آنها فرستادیم. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر که مردم را از جا برمیکند گویی که آنها تنه های نخل ریشه‌کن شده اند. فكيف كان عذابي ونذر پس بنگرید عذاب و هشدارهای من چگونه بود. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر و یقینا ما قرآن را برای تذکر آسان نمودیم، پس آیا کسی هست که متذکر شود؟ كذبت ثمود بالنذر قوم ثمود نیز هشدار دهندگان را تکذیب کردند. فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر و گفتند آیا از یک بشری از جنس خودمان پیروی کنیم؟ اگر چنین کنیم آنگاه ما در گمراهی و دیوانگی خواهیم بود. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر آیا از میان ما تنها بر او وحی نازل شده است؟ خیر، بلکه او دروغگوی خودپسند است. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر فردا خواهند دانست چه کسی دروغگوی خودپسند است. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر بیگمان ما ماده شتر را برای آزمایش آنها میفرستیم، پس ای صالح منتظر پایان کارشان باش و صبر پیشه کن. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر و به آنها خبر ده که همانا آب قریه در میان آنها و ناقه تقسیم شده است، هر که در نوبت خود باید حاضر شود. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر پس آنها یار خود را صدا زدند، آنگاه آمد و دست به کار شد و شتر را پی کرد. فكيف كان عذابي ونذر پس بنگرید عذاب و هشدارهای من چگونه بود. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر بیگمان ما یک صیحه بر آنها فرستادیم، پس همگی به صورت گیاه خشک خرد شده ای در آمدند. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر و یقینا ما قرآن را برای تذکر آسان نمودیم، پس آیا کسی هست که متذکر شود؟
كذبت قوم لوط بالنذر قوم لوط هشدار دهندگان را تکذیب کردند. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر بیگمان ما شنباد تندی بر آنها فرستادیم و همگی را هلاک کردیم جز خاندان لوط که سحرگاهان نجاتشان دادیم. نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر این نعمتی بود از سوی ما، اینگونه کسی را که شکر کند پاداش می‌دهیم. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر و به راستی لوط آنها را از عقوبت سخت ما بیم داد، پس آنها با هشدارها مجادله و ستیز کردند. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر و به راستی آنها از او خواستند که مهمانش را برای کار زشت در اختیارشان بگذارد. پس ما دیدگانشان را کور کردیم و گفتیم پس طعم عذاب مرا و طعم هشدارهای مرا بچشید. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر و یقینا صبحگاهان عذابی پایدار آنها را فرو گرفت و هلاک کرد. فذوقوا عذابی و نذر و گفتیم پس طعم عذاب مرا و طعم هشدارهای مرا بچشید. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر و یقینا ما قرآن را برای تذکر آسان نمودیم، پس آیا کسی هست که متذکر شود؟ ولقد جاء آل فرعون النذر و به راستی هشدار دهندگان به سراغ خاندان فرعون آمدند. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر آنها همه آیات و معجزات ما را تکذیب کردند، پس ما آنها را گرفتیم گرفتن پیروزمندی توانا. اکفارکم خیر من اولئکم ام لکم براءة فی الزبر ای قریش، آیا کفار شما از آنها بهترند یا برای شما امان نامه‌ای در کتاب‌های آسمانی پیشین است؟ ام یقولون نحن جمیع منتصر یا میگویند ما جماعتی نیرومند و پیروزیم. سیهزم الجمع و یولون الدبر به زودی آن جمع شکست میخورد و پشت میکنند و پا به فرار میگذارند. بل الساعة موعدهم والساعة ادهى و امر بلکه قیامت بعدگاه آنهاست و قیامت سخت‌تر و تلخ‌تر است. این المجرمین فی ضلال و سعر بیگمان گناهکاران در گمراهی و دیوانگی هستند. یوم یسحبون فی النار علی وجوههم ذوقوا مس سقر روزی که بر چهره‌هایشان در آتش جهنم کشیده می‌شوند و به آنها گفته می‌شود طعم آتش دوزخ را بچشید. إنا كل شيء خلقناه بقدر بیگمان ما همه چیز را به اندازه آفریدیم. وما
أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر و فرمان ما جز یک بار نیست، همچون یک چشم بر هم زدنی است. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر و به راستی ما کسانی که همانند شما بودند هلاک کردیم، پس آیا کسی هست که متذکر شود و پند گیرد؟ وكل شيء فعلوه في الزبر و هر چیزی را که انجام داده اند در نامه‌های اعمالشان ثبت است. وكل صغير وكبير مستطر و هر کار کوچک و بزرگ نوشته شده است. إن المتقين في جنات ونهر بیگمان پرهیزگاران در باغ‌ها و کنار نهرهای بهشتی هستند. في مقعد صدق عند ملیک مقتدر در جایگاه و مجلس صدق و راستی نزد فرمانروایی مقتدر.